توصیه داشته باشین برای افرادی که تازه ازدواج کردن؟ یک جوان در جنون جوانی خود چی حالتهایی برش رخ میده، دفعتا انتخاب بکنیم. مهمترین نیاز روانی مردم ما چی هست؟ مادر و پدر در شناخت یکدیگه خود خلا داشته باشه. اغلب افراد هستن خجالت میکشیدن. روزها برش گوش میکردم برسم، شبها برشان دعا میکردم. مهمترین نقش مادر بالای تربیت فرزندان چی هست؟ خشوع از این ناراض، ننوی خانه از این ناراض، اعضای خانواده از این ناراض، جلدم خوبش میشه، مقبول میشم، فکر میکنم خداوند تعالی مرا هر روز آرایش میکنه. برام یاد خدا. سلام خدمت شما بیننده های عزیز، امیدوار هستم هر جایی که هستین لباس عافیت به تن داشته و دور از گزند و روزگار باشین. در یکی از قسمت های دیگر پادکست ما در قرار داریم و در خدمت شما از آن خوبان هستیم. امیدوار هستم تا پایان برنامه ما رو بیننده باشین. قسمی که شما میفهمین ما همیشه در برنامه خود خانم های خیلی خوب و فعال می داشته باشیم و امروز هم بانویی را داریم که در بخش روانشناسی البته کار کردن، فعالیت ها و تجربه های خیلی زیاد را کسب کردن و امروز قرار هست از تجربیاتشان، از خودشان، از زندگی شخصیشان بدانیم و مطمئن هستم در ذهنتان آمد اسمش و او کسی نیست جز تهمینه جان قادری. چه خوب هست که سر صحبت ها را همراهشان باز کنیم. سلام، وقتتان بخیر، خوش آمدین به برنامه. علیکم سلام، سلامت باشین، خوش باشین. تشکر از اینکه مرا وقت دادین. خوشحال هستم امروز شما است. سلامت باشین. چی حال دارین با هوای گرم؟ خوب است الحمدلله، گرچه هوا گرم است اما نظر به مصروفیتایی که داریم دیگه میگذره. خدا رو شکر که میگذره و همین که خوب بگذره بهتر است. الحمدلله. خب بعض افراد که میشناسیتان، چون شما بیشتر در رسانه البته ظاهر شدین، صحبت داشتین، ولی افرادی که برشان جدید هستین چی خوب هست یک معرفی کوتاه زبان خودتان داشته باشیم. تشکر بسیار زیاد. تهمینه قادری هستم، روانشناس و مشاور خانواده. تحصیلات خود در از مکتب افغان ترک کابل فارغ شدیم و تحصیلات خود در پوهنتون کابل البته تحصیلات عالی ما به پایان رساندیم. در بخش مشاوریت خانواده ماستری ما از پولند گرفتیم و تقریبا بیش از 5 سال میشه که در بخش رواندرمانی کار شروع کردیم. بسیار عالی. و در بخش روانشناسی کودک و با خانواده ها از تقریبا از 15 سال بیشتر تجربه کاری دارم و ای که چرا من فعلا میگم 5 سال است که در این بخش مستقیما یعنی تنها کار میکنم. من 10 سال در بخش کودکستان و معلم کودکستان بودیم، معاون کودکستان بودیم، مدیر کودکستان بودیم. به ای که من خواست من همیشه ای بوده که به اطفال و خانواده ها برسم و مهمترین انگیزه ای را که در بخش خودم مرا کمک کرده و گرفتیم از بخش تدریس ما است. اول کار ما مسلک ما با تدریس آغاز کرد. ازدواج کردیم، صاحب 3 طفل هستم. بسیار خوب. 2 بچگک و 1 دخترک. بسیار عالی. قسمی که صحبت کردین رشته روانشناسی از جمله یک رشته خیلی پیچیده هستی که ما شما دیگران را درک کنیم، بفهمیم، بعد بیایم برشان مشاوره بدیم که چه کارا انجام بدن. نیاز به خیلی احساسات زیادتر داره. چی باید شد که رشته روانشناسی را انتخاب کنید؟ والا این سوال زیادتر دوستا از ما پرسان میکنن و فکر میکنن کسی که در این را کار میکنه بسیار یک شخص باید قوی باشه. حتی یگان بار که اشک از چشمای ما جاری میشه پرسان میکنن و میگن که استاد خودت نباید گریه کنی. این قسم از هان مردم در مورد کسایی که در بخش روانشناسی کار میکنه است. ما در این مورد همیشه دوستا را گفتیم هر قدر که در بخش خود کار میکنم من فکر میکنم روز بر روز جوان میشم، به عمرم افزوده میشه. بس دختر خانم‌ها را امرایشان شوخی میکنم، میگم جلدم خوبش میشه، مقبول میشم، فکر میکنم خداوند تعالی مرا هر روز آرایش میکنه. چرا من از این انرژی بسیار مثبت میگیرم و به این نتیجه رسیدم که این رشته را خداوند تعالی به من تعیین کرده. من امرای این رشته تولد شدیم و دریافتم. چرا این رشته انتخاب سومم بود
اما خداوند تعالی خواست که من به این کامیاب شوم و فعلا بسیار راضی هستم، خوش هستم. گرچه از دید دیگران قسم معلوم میشه که واقعا در این رشته کار کردن بسیار سخت است، اما من یکی از این انرژی مثبت میگم که نه، این رشته را خداوند تعالی برام تعیین کرد و من هر باره که کار میکنم من از این انرژی میگیرم، هیچ خسته نمیشم. بسیار عالی. بیش از اینکه رشته روانشناسی را انتخاب کنین، آیا به این علاقه داشتین که بیشتر دیگران را درک کنین؟ بعضی از افراد هستن خیلی خوب ما را درک میکنن و به همین دلیل هستن که دوستای خیلی زیاد دارن، هر کس برای زنگ میزنه یا یکی میایه هم صحبت میشه همراهش، از دردا و از مشکلات خود میگه و حتی میگه وقتی که همراهش صحبت میکنم آرام میشم. خودتون همچین شخصی بودین بر دیگران؟ والا خاطرات دوران مکتب در یادم آمد. اگر دوستای ما هم‌صنفی های مرا ببینن شاید مطمئن هستم که خنده به لبایشان پیدا میشه و خاطرات به یاد از اونا میاین. در صنف من همراه همیشان دوست بودم، حتی به لقب بیبی مرا یاد میکردن. گرچه سن ما خرد بود، باز من کوشش از این میکردم که همراه همگی قسم باشم که اگر مشکل باشه در فطرتم بود که من اینا رو کمک کنم. باز مرا بیبی جان میگفتن، به خاطر که زیاد مشوره میدادین. کارم میامد که چرا مرا بیبی میگین. پسان از بیبی گفتن مرا خوشم آمد، چون فهمیدم که حتما من برای از اینا قسم رویه میکنم که احساس همون حس اونا میگیرن. گرچه سن ما خرد بود، با هم بازی های داشتیم. اینطور یک لقب داشتم که امروز هم اولین بار است که در برنامه شما یاد شد و حالا که من دوستای مکتب من میبینم و تا در تلفن‌هایشان من بیبی ثبت هستم. بسیار خاطرات دوره مکتب واقعا عالی می باشه. خب تجربه داشتین که شما را البته آگاه ساخته باشه از سلامت روان، که واقعا بگوین واقعا آگاهی دهی به مردم نیاز هست و ما باید بیشتر در این عرصه تلاش کنیم دیگران را آگاهی کامل بدیم که سلامت روان خود بیشتر در نظر بگیرن، چون متاسفانه امروز ما شما شاهد هستیم بیشتر افراد اصلا به سلامت روان خود اهمیت نمیدن، اصلا نمیدونن سلامت روان چی هست. قسمی که در اولین صحبت‌های خودم گفتم، من قبل از اینکه به بخش رشته اصلی خود کار شروع بکنم، من امرای تدریس مسلک خود شروع کردیم و با شاگردایم، با اولیای شاگردایم کاری که کردم مرا فعلا باعث شد که باید در این بخش ما کار کنم که حالت روان یک مادر خوب باشه که مادر بتانه به اولادش برسه و نسل که متاسفانه بالایش کم کار صورت گرفته که این بخش اطفال و نوجوانان است که ما این واقعا کم میبینیم. یگانه دردی که من در دل خود دارم که بگم ای کاش در بخش اطفال کار صورت بگیره، با مادرها کار صورت بگیره که ما بتانیم آینده درخشان داشته باشیم. و این انگیزه را من از بخشی که به حساب در کودکستان کار میکردم و با شاگردایم در بخش تدریس، این انگیزه را گرفتم که نه، اگر من آل تدریس میکنم و رشته من روانشناسی است، ما باید که مستقیما به این رشته و در بخش روان درمانی کار ما آغاز کنیم. دقیقاً. و وقتی که انگیزه داشته باشیم، هدف داشته باشیم، حتما برش میرسیم. و در پهلویش هم زیاد تلاش کردم که ما باید که کورسای از طرف بیرون داشته باشم، کورسای آنلاین خارجی رو تعقیب کردم در بخشای مختلف که ما باید خود ما برسانم. بسیار عالی. تحصیلاتی که ما تنها در پانتون کابل گرفتیم باید اپدیت باشم و خبر باشم با روانشناسایی که در خارج از کشور هستن، مسلمان هستن و اینا واقعا از حالت روانی کودک و مادر با خبر هستن. و یکی زیادتر چیزی را که من اهمیت میتونم که ما در دین خود کدام مسائل داریم، قسمی که در این اثر میبینیم هر دانشمندی که هر پژوهشگری که یک موضوع را کشف میکنه پس که تحقیق میکنه میبینه اون در دین ما است. و من زیاد دوست دارم که از طریق قرآن کریم و سنت پیغمبر عزیز ما این رشته ما پیش ببرم. انشالله که موفق باشین. قسمی که از هدف گذشته تان یادآور شدین که امروز البته میتونیم بگیم برش دست پیدا کردین، امروز بزرگترین هدفتان در رشته تان و یا هم در حرفه تان چه هست؟ رسیدن به مادر، کمک کردن اول مادرای عزیز ما.
چون اونا مهمترین عضو خانواده هستند. اگر مادر سالم بود خانواده سالم است. اگر مادر صحتمند بود، حالت روان سالم داشت، تمام اعضای خانواده آرام است. دقیقاً. و با مشاوره دادن به دیگران میتونیم که زندگیشان بهتر بسازیم؟ بله. و 5 سال است که من ایره تجربه میکنم و هر روز گفتم، مثل که در صحبت‌های قبلی هم ما شما یاد کردیم که از دید بیرون بسیار سخت معلوم میشه، واقعا دشوارم است. او انرژی را که خالقم برم داده، من میتونم که بازم کوشش میکنم که کارم پیش ببرم. غیر از او بسیار سخت است و واقعا نیاز است. وطن ما زخمی است و مادرای ما آزرده است. دقیقاً. تا به حال شده که مادر به نزد شما آمده باشه، شما برش مشورت داده باشین، بعد از یک مدت دوباره آمده باشه و گفته باشه که تخمینه تو باعث شدی که من فرزندانم خیلی سالمتر تربیت کنم، در عرصه فرزندانم خیلی خوب مادری کنم؟ تا به حال همچین فرد بوده؟ والا کاری را که تخمینه میکنه او را تخمینه نمیکنه. همیشه ما به مراجعینم گفتیم، به دوستایم گفتیم، کار خداوند میکنه، ما وسیله هستیم. اما با این جمله زیاد مواجه شدیم. بسیار. هم در بخش ازی که ما شاگرد داشتیم، مجرد بودم، اما شاگرد من مثل اولادم فکر میکردم. روزها برش گوش میکردم برسم، شبها برشان دعا میکردم، دانه دانه همراه اولیای شاگردایم در ارتباط بودم و ما واقعا در بخش خود ما سپاس و شکرانه زیرا دارم که شکر که خالق ما است و برش ایمان داری و خداوند تحمینه را کمک میکنه و زیاده از اولیای شاگردای مراجعینم این جمله را برام گفتن. بسیار عالی. شما با افراد زیاد در ارتباط بودین و خب از زندگیشان، از خودشان، از تمامشان درک کردین وضعیت. به نظر شما مهمترین نیاز روانی مردم ما چی هست؟ آگاهی. که ندارن یا دارن؟ که ندارن. متاسفانه کسی که پیش روانشناس میرن، اینا با جملات روبرو میشن که خدای نخواسته تو دیوانه هستی، یا ای که روانشناسا دکتر دیوانه ها هستن، اونا خودشان مریض هستن و ما زیادتر کوشش میکنیم که این آگاهی را به مردم ما برسانیم که نخیر، یک روانشناس تنها با دیوانه ها سر کار ندارن، که حتی ما همیشه به مراجعین میره گفتیم که ما خودم در این بخش درس نخواندیم، مثل که طبابت بخش های جداگانه خود داره، بخش روانشناسی هم همچنان همو از ما دوا نمیتیم، ما مشاور خانواده هستیم و چیزی را که من آرزویش دارم که ای کاش مردم ما در این مورد آگاهی پیدا بکنن و از دواهایی که استفاده میکنن دور شون و واقعا روان درمانی یک تداوی است که انسان از اون چی بسیار خوب میگیره. ما هیچ وقت طرفدار دوا نیستم، خاصتا با مادرای عزیزم. دقیقاً. متاسفانه قسمی که شما هم یادآور شدین، اغلب افراد هستن خجالت میکشن البته از اینکه مراجعه کنن به نظر روانشناس، چون دیدگاه خیلی بد هست در میان مردم. و به نظر شما یک فرد کدام نشانه ها را زمانی که در خود میبینه باید به نظر روانشناس مراجعه داشته باشه تا بتونه زودتر بهتر شود؟ والا از فرد به فرد فرق میکنه. میبینن که خواب سالم ندارن، نظر به ای که مراجعین میایه پیش ما تشریح میکنه، ناحق جگرخونی های برشان پیدا میشه، حرکات در وجودشان میبینن که غیر سالم هستن، غیر ارادی است و اینا نمیتونن تصمیم درست بگیرن، نارامی ها برشان پیدا میشه. تیز کده به طرف دکتر اعصاب ندوین. لطفاً روانشناسا در اینجا میگن که یک جمله 90% بالای ذهن تاثیر میکنه و ایرا دست کم نگیرن، واقعا نتیجه بسیار خوب میده، به شرطی که اینا اعتماد بکنن و بدارن که فعلا ما از نگاه فکری هم نارام هستم، از نگاه کرداری هم نارام هستم، که ارتباط به رفتار، گفتار و عمل کرد یک فرد است که میبینه که من فعلا مثل یک شخص سالم کارای من انجام داده نمیتونم. باید که اول بخش رواندرمانی رو یک امتحان بکنن، بعدا طبعا که ماها تصمیم میگیریم که نه در این بخش شما تداویتان نمیشه، شما باید به بخش کلینیکی مراجعه بکنید.
بعض از جوانان آگاهی دارن درباره از این که باید به روانشناس البته مراجعه داشته باشن، ولی خانواده ها البته بیشترشان دیدگاهشان این است که اصلا جوان چی به روانشناس میگه. جوان هستی، خب تو چرا باید افسرده شوی؟ تو چرا باید تشویش کنی؟ تو چرا باید به اصطلاح هم غم درون باشی؟ و این جوانان به خاطر از اینکه به نظر روانشناس دارن، چون خانواده حالا اجازه نمیده، میرن مراجعه میکنن به دواهای قسمی که شما گفتین امروزه زیادتر از شربت ها دواهایی است که بدون نسخه هم میتونن اینا دریافت کنن، میرن دریافت میکنن، از او استعمال میکنن. خب حالا چگونه میتونن دیدگاه خانوادی خود تغییر بدن نظر به این موضوع؟ واقعا یک سوال بسیار زیاد مهم را شما اشاره کردین و این هم یک پشتکار بسیار قوی میخواد که یک جوان چقدر آگاه است و چقدر میتونه که با فامیل خود اینا صحبتایی داشته باشه و ذهن از اونا را در این مورد تغییر بده که بتونه از اونا اجازه بگیره، که متاسفانه در این ما مشکلات داریم که ما خاصتا میخوایم در بخش جوانا هم کارایی داشته باشیم که با اونا طریقه و راه و روش ازیره که اینا واقعا بالای خود کار بکنن، مطالعه داشته باشن، اهمیت یک مسئله را بر فامیل خود چطور برسانن، ارتباط به آگاهی از اینا داره، ارتباط به مطالعه از اینا داره که اونا را شخص مقابلشان درک بکنه. که متاسفانه نظر به آگاهی کمی که دارن، جوانا درست درس نمیخوانن، مطالعه ندارن و اوقات خود درست استفاده نمیکنن و اینا واقعا نمیتونن که به خود یک تصمیم سالم بگیرن، که ما در زیادترین بخش ها میبینیم مشکلات زیاد وجود داره و این ارتباط میگیره به این که ما سر جوانای ما کار بکنیم و جوانای ما که در مکاتب هستن، نگرانای صنفشان، استادایشان چقدر با اونا رسیدگی میکنه که اینا بتونن در خانواده هم بعضی ما مشکلاتی را که دارن به خوبی امرای از اونا در میان بگذارن. و بعض از خانواده ها هم قسمی که بیشتر درباره تربیت فرزندان صحبت کردین که اغلب مادرها مراجعه میکنن به نزد شما تا بتونن فرزندان خوب تربیت کنن، ولی اغلب افراد هم هستن وقتی برشون بگویی که خب در عرصه تربیت فرزندانت غافلی کردی یا درست تربیت نکردی، یک مقوله خیلی البته عام هست در میان افراد، میگه تقدیر همی بود و همی اولاد ما همی گونه شد، در نصیب قسمتش بود و ما کار کردن نمیتونیم. چقدر با این مقوله شما موافق هستین یا چقدر مخالف هستین؟ والا زیاد میشنویم این موضوعات، این کلمات زیاد میشنویم، اما ما الحمدلله که مسلمان هستیم به این ایمان داریم که دعا میتونه تقدیر تغییر بده، تلاش کار کرد و این موارد از اشخاصی که آگاه هستند، تحصیل کرده هستند طبعا که میفهمن، اما کسانی که متاسفانه زندگیشون با تقلید پیش میبرن اونا به این مشکلات زیادتر مواجه میشن. اگر ما مادرانی که آگاه هستن اونا طبعا که پشت کار دارن و این موضوعات زیاد استفاده نمیکنن. متاسفانه زیادتر مواردی که در بین خانواده ها دیده میشه حقیقت مسئله را نه بلکه تقلید زیاد میکنن. اگر حقیقی و چرای مسئله را ما درک بکنیم از این موارد میتونیم که دوری کنیم و خوبتر میتونیم که به اولاد و به خانواده خود برسیم. دقیقاً. و نقش مادر خیلی مهم هست در تربیت فرزندان که متاسفانه اغلب افراد هم میگن که پدر هم نقش داره. درست است پدر داره ولی مادر نقش کلیدی داره. حالا از دیدگاه شما مهمترین نقش مادر بالای تربیت فرزندان چی هست؟ رسیدگی به خود مادر. هر قدر که مادر به خودش رسید که رسیدن به خودش مادر به خالقش میرسانه. مثل که ما شما یک جمله مشهور شنیدیم که هر قدر خود بشناسی خالقت بشناسی. و رسیدن به خالق معنا میده که یک مادر اول اینی را فهمید که من کی هستم، خالقم کی است و من به کی باید سجده بکنم. و انرژی را که یک مادر از سجده های خود میگیره، از تلاوت قرآن کریم میگیره، از مطالعه خود که پیغمبر عزیز ما صلی الله علیه و سلم زندگی خود چطور پیش برد و اون مادر از اونجا انرژی میگیره، قوت میگیره، توانایی میگیره، با کیفیت میتونه در مورد اولاد خود خوبتر فکر کنه. دقیقاً. و زمانی که مادر زندگی آرام داشته باشه و برمیگرده به ازدواج خیلی مهم هست در زندگی. و حالا از دیدگاه شما کدام ازدواج نادرست هست؟ امی که جوان ما در موردش آمادگی نداشته باشه، آگاهی نداشته باشه. عموما من در سمینارهای یاد میکنم که ازدواج تنها عبارت از این نیست که ما
دفعتا انتخاب بکنیم. متاسفانه چشم ابروی مقبول داره، قد مقبول داره، جلدش چقدر مقبول است. باز یک چند روزه که ما پشت خواستگاری و لباس و بعضی آمادگی ها میگیریم، همون روزکا خوش یا ناخوش سپری میشن. اما اصل زندگی را که شروع میکنیم مقبولی از بین میره، لوازم که آمادگی گرفته شده و چیزایی که آماده شده کلش یک روز از بین میره. چیزی که به انسان میمونه سیرتش است که از جوانای ما همیشه میره خواهش کردیم که بیاین که همه ما و شما، من خودم هم در قطار جوانا گرفتم جوان هستیم، سیرت ما را بالایش کار کنیم، دنیای معنوی داشته باشیم، مطالعه داشته باشیم. به خاطر که روز میشه که مخاطبین ما اگر سیرت زیبا نداشته باشیم، اما چشم ابروی مقبول ما باز بدت نمیخوره، میگه هیچ خوشم نمیگه، طرفش سعی کنم. به خاطر که زبان خوب نداره، رفتار خوب نداره. و همین مثال را که همیشه ما به جوانا دادیم، میگم در هنگامی که هنوز شما تازه جوان هستین، آینه را پشوریتان بانین، ببینین داینه کی را میبینین، اونم اولادتان است. از همین لحظه تصمیم میگیریم که من کردار ما باید متوجه شم، رفتار ما باید متوجه شم، ببینم که چند سال هستم، در کدام صنف هستم، چه کارا رو باید انجام بدم. و این آمادگی ها ما شما را میتونه که به خانواده های سالم برسانه. و این بسیار زیاد مهم است که خانواده های ما در مورد دنیای جنون جوانی معلومات داشته باشن که جوانم اولادم فعلا در سن جنون جوانیش است و این برازی باید چه قسم پیش آمد بکنیم، چون او هم بحث جدایی داره که یک جوان در جنون جوانی خود چی حالتهایی برش رخ میده و چی کارها باید از طرف پدر مادر صورت بگیره تا او جوان درک شوه و او جوان به بیراه نره. یک بحث بسیار کلان است. دقیقاً. به نظر شما رایج‌ترین اشتباه تربیتی والدین چی هست؟ چون امروزه ما و شما می‌بینیم خانواده‌های یا سنتی هست، بیشتر همه با هم زندگی میکنن، با پدر کلان، با مادر کلان، عمه، کاکا. و خب اگر پدر و مادر در تربیت فرزندان تلاش کنن، طبعا خب عمه و یا هم کاکا از روی نازدانگی که ناز میتن فرزندانه، شاید در تربیتشان کم تغافلی کنن. و رایج‌ترین اشتباه تربیتی چی هست که خانواده‌ها بیشتر باید در نظر بگیرن؟ عدم آگاهی، نداشتن جلسات فامیلی و ای که فامیل با هم تفاهم نداشته باشه و ای که مادر و پدر در شناخت یکدیگه خود خلا داشته باشه. و حالا چگونه خلاها را بیاین پر بسازن، از بین ببرن این خب دیدگاه منفی خود، بیاین با هم یک دست شون تا بتونن فرزند خوبتر تربیت کنن؟ قبل از ازدواج باید که اینا مطالعه داشته باشن. اول فرد باید خودش خوب بشناسه. خودش که شناخت، او شخص میتونه اعتماد به نفس عالی داشته باشه در انتخاب همسر. وقتی که همسر را انتخاب کرد که واقعا او را حس کرد که اینی میتونه در آینده خانم ما باشه، این شخص میتونه در آینده شوهر ما باشه و اینا یکی دیگه خود خوب بتونن درک کنن و شناخت داشته باشن، باز میتونن خوب تفاهم داشته باشن و این دو شخص میتونن که فامیل خود هم خوب اداره بکنن. و حالا والدین چگونه اعتماد به نفس فرزندان خود بالا ببرن؟ طبعا بعض اوقات مادرها بیشتر خسته می باشن چون کار خانه میکنن، بعض از مادرها هم شاغل هستن، کار بیرون انجام میدن، فرزندان هم که 2 تا و 3 تا باشه طبعا دیگه چون طفل هستن شوخ می باشن، بعضی کارهایی را میکنن که پدر یا مادر بالایشون قهر میشن. حالا چگونه تعادل بیاین در نظر بگیرن تا هم بر تربیت فرزندانشون آسیب نرسه و هم خودشون بتونن که به زندگی خود خوبتر برسن؟ در قدم اول ای که ما در جواب قبلی هم گفتیم شناخت خودشان که مهم است، اینا حتما هدف می داشته باشن و هدف زندگی برای اینا انگیزه تربیت فعال میده که وقتی که من صاحب فرزند شدم، من کدام وظایف باید پیش ببرم که در مسئولیت های من افزوده شد. در پهلوی ازی که من مادر خانم بودم، اول عروس خانواده شدم یا داماد خانواده شدم، بعدا من خانم و شوهر شدم، بعدا من مادر پدر شدم و من انال مسئولیتم زیاد شد و من در این مورد باید مطالعه داشته باشم و که همراه فامیل جلسات
درک، تفاهم و اداره کردن اعضای خانواده که من در اینجا بیبی خانواده را چطور دلش به دست بیارم که من بتانم به تربیت اطفالم خوب رسیدگی بتانم و در جملات ما ضد نقیص وجود نداشته باشه که مادر بگه من موبایل به طفلم نمیتم اما بیبی خانواده بگه خیر اسم میتم بچم، یا ای که پدر بگه من چپسک و پاپرک نمیخرم اما کاکا و همیش برش بخره. بسیار زیاد مهم است که توجه صورت بگیره و ای که اعتماد به نفس اطفال ضربه نخوره، اطفال پیش روی دیگران شرمنده نشن، موضوعات منفی زیاد یادآوری نشه. اینا انسانای بی تجربه هستن، تازه به زندگی شروع کردن، هم قسم که وجودشان هنوز تکمیل نیست، منطق از اینا بالا هنوز زیاد فعال نشده، منطق دارن اما فعال نیست. احساسات در وجودشان بسیار زیاد است، خاصتا در جنون جوانی، که آگاهی داشته باشن که در کدام سن من چطور پیش آمدم رای اولادایم داشته باشم و در سن 5 سالگی کدام و موضوعات باشه. آگاهی بسیار مهم است. در سن 4 سالگی کدام تحولات، در سن 6 سالگی کدام تحولات به طفلم پیدا میشه و ای که اداره فامیل بسیار زیاد مهم است که تمام از این ارتباط میگیره که اعتماد به نفس اولادا چقدر ضربه میخوره و چقدر ساخته میشه. حتی مثل که در صحبت‌های قبلی هم گفتم که ما جوانا را میگم آینه را بان خودت ببین، اولاد آینده‌ت است. وقتی که بازم ازدواج میکنن دوران حاملگی بسیار زیاد مهم است که در 9 ماهی که طفل در بطن مادرش است، مادر با کیها نشست و برخاست داره، فضا در خانواده چقدر صمیمی است نیست، امرای مادر چطور برخورد صورت میگیره، مادر چقدر حالت روانی آرام داره، چقدر خودش کنترل کرده میتونه. از امون زمان و قبل از ازدواج اعتماد به نفس اولاد آینده ما ساخته میشه. دقیقاً. و از خانواده یادآور شدین. متاسفانه بعض اوقات در خانواده ها خب میان زن و شوهر بعض از گفتگو و شنودهایی که صورت میگیره بالای روحی اطفال خیلی تاثیر میگذاره. و آیا اطفال هم دچار مشکلات روانی میشن؟ طبعا که میشن. حتی ما قسمی که در جلسات روان درمانی با خانم شوهر یک جا جلسات داریم، جداگانه انفرادی جلسات داریم. حتما این خانواده های عزیز ما تجربه کردن که اگر مادر و پدر خنده میکنه دفعتا طرف طفلا ببینین اونا هم خنده میکنن، او را مستقیما حس میکنن. هیچ انسان مکمل نیست و ما تمام موضوعات زندگی را از افراد مکمل نمیخوایم، ما نمیتونیم، خالق ما مکمل است. اما اگر ما برنامه داشته باشیم، هدف داشته باشیم، روان سالم داشته باشیم که چطور ما خارهایی که در مقابل ما در زندگی پیدا میشه برنامه ریزی کرده بتونیم که چطور از مقابل میره پس کنم، باز ما همو جنگ دعوای خودم خوبش میکنیم. بخاطر که انسان حتما بعضی موضوعات پیدا میشه که جدی باید بشینی در موردش گپ بزنی. تنها مسئله ای که ما ایره مدیریت خوب کرده بتونیم زمانی که در مقابل ما هیچ کس نباشه، خاصتا اولادای ما مشکلاتی را که داریم صحبت نکنیم. دقیقاً. پس مهمترین عامل موفقیت زندگی مشترک از دیدگاه شما چیست؟ آگاهی، شناخت، رسیدن به خود شخص که خودم چقدر میشناسم، خالیگاهیم چی است، توانایی هایم چی است، نقاط قوت ما پیدا میکنم که من کدام نقاط قوت دارم که من واقعا انسان هستم، باید خوشحال شوم، من خداوند تعالی به من این استعداد داده و کدام خالیگاه ها را من دارم که من بالای زود کار کنم، کدام خصلت منفی را دارم، چرا زود قهر میشم، چرا زود فریاد میکشم، چرا زود رنج هستم، چرا من زود گریه میکنم، چرا متاثر میشم. فرض مثال هست، فرد به فرد فرق میکنه و بالایش کار کنم تا که من بتونم باز چندین رول را که ما یاد کردیم که ما یک نفر نیستیم در زندگی، ما چندین مسئولیت ما داریم. ما مادر هستیم، ما خواهر و دختر خانه پدر هستیم، ما عروس و خانم و مادر خانه شوهر هستیم. در پهلوی از 5 مسئولیت ما بنده خالق یکتا هستیم. ما 6 مسئولیت از دیدگاه ما که اگر ما چی از طبقه ذکور چی از طبقه اناث در زندگی خود مثل اسم خود و تخلص خود همونطور در یاد داشته باشیم،
ما میتونیم که یک آمادگی خوب به زندگی خود داشته باشیم و زندگی را خوب مدیریت و هدفمند پیش ببریم و مشکلات خوبتر میتونه که دور شود. و بعض اوقات زوجها با وجودی که به همدیگر علاقه دارن ولی یک فاصله عاطفی میانشان با وجود میاد، دلیل از این چی بوده میتونه؟ دلایل مختلف داره که ما همیشه در شفاخانه وقتی که با مریضا کار میکنیم شاهد هستن مادرای عزیز ما که در شفاخانه ما هر مادری که طفل به دنیا میارن و ما او را با توصیه های خود رخصت میکنیم. اولین جمله ما که بر از اونا است ای است که امروز خود شما مادر شدین اما ای را فراموش نکنین که شما خانم کسی بودین. اول توجه به خودتان، توجه خودتان باز هم تکرار میکنم به خالقتان میرسانه که او را فراموش نکنین. لطفاً مادرای عزیز نمازایتان فراموش نکنین، سجده هایتان فراموش نکنین، نرین از فروشگاه انرژی نخرین. انرژی را خالق یکتا به ما میده و این شما را میسازه و انرژی هایی که فعلا رایج است شما را مریض میسازه. و بعدن شوهرتان که این دو نفر قوی وقتی که به یکدیگه خود رسیدگی بتونن که شما یاد کردین در سوالتان که مادر خانم از شوهرش دور میشه و شوهر ده اینجا عقدمند میشه، جگرخون میشه، میبینه که حال دیگه من در پلان برنامه خانمم نیستم. مثل ازی زیادتر موارد است که یک خانم باید در نظر بگیره خودم، خدایم، شوهرم و اولادایم. بعد از او باز خانه پدر و خسران که زیادتر مشکلات در بخش خانواده که من میبینم مادرای عزیز ما اینی را متاسفانه مدیریت کرده نمیتونن. ساعتها یک مادر ببینی همراه مادرش مصروف است، در تلفن گپ میزنه، همراه خوار بیادرش مصروف است، اما میبینی که اولادایش بدون برنامه زندگیش پیش میره. خشوع از این ناراض، ننوی خانه از این ناراض، اعضای خانواده از این ناراض که ایره ما واقعا زیاد مخالفش هستیم. حالا بس به دیگه طرفا نره، زیادتر موارد است که تاثیرگذار است. دقیقاً. و زمانی که میان خانم و شوهر خب اختلافات به وجود میاد چگونه باید یا برخورد داشته باشن؟ چون همه ما میفهمیم در زبان عصبانیت یا زمانی که ما شما از همدیگر ناراحت هستیم کارهایی میکنیم که بعداً پشیمان میشیم، بگیم خب کاش که همچین عکس العمل نمیکردم، انجام نمیدادم یا حرف نمیزدم. باید اینا کدام موارد در نظر بگیرن تا احترام همدیگر را نگه دارن حتی زمانی که با همدیگر مخالفن؟ بله. برای نشر پیام‌های بازرگانی خود با ما به تماس شوید. سوال بسیار زیاد مهم است که من واقعا دردار در جامعه ما میبینم که با خانواده ها سر کار داریم. اول توصیه من حیث مشاور خانواده و روان درمانی است که در وقتی که ما قهر هستیم خود اول آرام بسازیم. مثل که پیغمبر عزیز ما صلی الله علیه و سلم میگن که در وقتی که شما قهر هستین اگر نشسته هستین استاد شوین، اگر استاد هستین محیط تغییر بدین و رفته یک عضو بگیرین. و روانشناسا در این اثر بر ما میگن که محیطتان تغییر بدین. اما پیغمبر عزیز ما قرنا پیشی رو بر ما را متوجه ساختن، یعنی موضوع باید سرد شود. از یکدیگه خود محترمانه خواهش کنیم که امی لحظه به یکدیگه خود وقت بدیم، بعداً گپ میزنیم. بعداً باز مادرای عزیز بازم پرسان میکنن که بعداً هم که گپ میزنیم ما به نتیجه نمیرسیم، دعوای ما از گفتگو میکنیم. باز من توصیه می است که خیلی بیاین که در این مورد ما شما دقایق را بگذاریم. موضوع است باید بحث شود، باید این مشکل حل شود، اما کسی هم که حل میکنه شما دو نفر هستید. هیچ وقت مادرای عزیز اتاقتان از شوهرتان جدا نکنین، جنگی نشین. یک ساعت، یک روز، یک هفته، ماها خانمایی است که میگن ما با هم جنگی هستیم، اما این بسیار اثر منفی به خانواده و اطفال داره. موضوعی است که بالایش حل شود. از قبل میگیم خیمه بیاین که ما 15 دقیقه در این مورد گپ میزنیم، اما اگر نتیجه نگرفتیم وعده است که بعد از 15 دقیقه ما شما این نقطه میمانیم. روز بعد خداوند تعالی شما را کمک میکنه 15 دقیقه دیگه گپ بزنین. اگه بسیار داغ از 2 ساعت بعد گپ بزنین، اما دقایق کم روانین، خودتان اذیت نکنین، به خاطر که مثل که شما یادآور شدین پشیمانی هایی به بار میآید. بعدن که انسان آرام میشه موارد را فکر میکنه ای کاش من جمله را استفاده نمیکردم، ای کاش من حرکت منفی از مسر نمیزد.
در اینجا هم خداوند ناراض، هم رسولش ناراض. دقیقاً. اما ما قسمی را برنامه ریزی بکنیم که واقعا خداوند تعالی برای انسان عقل داده و ما اینی را فکر کنیم که ما امرای کسی که صحبت میکنم این همسر زندگیم است، این زندگی خودم رای ما شریک ساخته، این باید توهین نشه، چی از آقایان است چی از خانم ها است و امو حرمت و احترام باید که در بین باشه و خدای نخواسته باز پشیمانی هایی که رخ بده او کشتای منفی را که ما میکنیم در روش بسیار سخت است. دقیقاً. و زمانی که حرمت نگه داشته شود به نظر من خب خانواده میانش صمیمیت همیشه جاری هست، حتی اگر اختلاف در میان باشه بازم همون احترام هست، دوست داشتن هست و این میتونه که خب فرزندان خوب هم تربیت کنن، چون بالای فرزندان میتونه تاثیرگذار باشه. حالا اگر یک توصیه داشته باشین برای افرادی که تازه ازدواج کردن، ما و شما رو بیننده هستن، توصیه‌تان چی هست؟ از او اشخاص دلم زیاد پر است، اما بر یک جمله میخوایم بگویم که قبل از اینکه شما تصمیم میگیرین که مادر و پدر شوین، در شناخت یکدیگه تان زیاد تلاش بکنین. چقدر زیبا. در طول سالهایی که خب فعالیت کردین، فعالیت‌های زیادی انجام دادین، میتونیم بگوییم که همو چی چیز شما را زیادتر تحت تاثیر قرار داده؟ کدام کار یا کدام داستان زندگی دیگران؟ والا هر روز که من با مراجعین خود میبینم با دردا و مشکلات مواجه میشم که واقعا دعا میکنم که امی خالقم است که مرا توانایی میده. که روزایی بوده که با مراجعینم یک جا شدیم اشک ریختیم. خاطره های بسیار زیاد دارم، اما هر روزش هر خاطره و هر درد یک مادر مرا بازم انرژی میده که نه تحمینه کار کن، تحمینه درس بخون، تحمینه مطالعه کن و درد وطنت زیاد است، مادرایت زخمی است. و من هر بار که مادر میگم مادرای وطن ما واقعا زیاد درد. دقیقاً. و ما شما البته شما زیادتر روبرو هستین با همچین مسائل، با همچین مادرایی که دردهای خیلی زیاد دیده. تا به حال گاه با خودتان نگفتین بس است چون بالای خودتانم تاثیر میگذاره، دیگر خسته شدیم انجام نمیتم؟ تا به حال همچین تصمیم گرفتین یا هر بار با انگیزه تر شروع کرده؟ کوشش کردیم که هر بار با انگیزه تر شروع کنم، به خاطر که من انسان هستم، فشارات میآید طبعا که سرالت روانی ما طبعا که اوقاتی است که تاثیر میکنه. یگانه کسی که واقعا من مدیونش هستم، برش همیشه دعا میکنم، استاد زندگی ما است، شوهرم است، که وقتی که من میبینم که تحمینه دیگه انرژی زیاد مصرف شده، حالا وقتی است که به خود باید برسی، باز تلفن میگیرم برش زنگ میزنم که امروز من خوب نیستم. چقدر زیبا. میفهمه، باز درکم میکنه. امروز که من اینجا نشستیم در جایی که کار میکنم، در روزی که میدوم، به خاطر مادرای قدم تازه را تصمیم میگیرم اگر شوهرم من کمک نکنه، او به من انرژی مثبت نده، او همراهیم نباشه، من شاید نتونم. و کسی که در دای من میشنه اونا هست. و چقدر خوب هست که یک حامی دارین و او هم شوهرتان است که همواره کوشش میکنه خب حفظ آرامش داشته باشین، آرامشتان حفظ کنین، تمرکزتان به اهدافتان باشه نه به خستگی هایتان. واقعا زیباست. چه خوب هست در این بخش یک چالش کوچک داشته باشیم، البته پرسش های کوتاه هست، دو گزینه من بر شما میگم، شما یک گزینه‌اش انتخاب میکنین. آماده هستین؟ کتاب یا فیلم؟ کتاب. امید یا تجربه؟ تجربه. بزرگترین نقطه قوت شما؟ ایمانم. در یک کلمه موفقیت یعنی چی؟ رضای خداوند. و سکوت یا گفتگو؟ سکوت. خانواده یا شغل؟ خانواده. بزرگترین درس زندگیتان؟ بزرگترین درس زندگی من خانواده‌ام. خانواده‌تان. و در یک کلمه خوشبختی را بگوین؟ رضای خداوند. و یک جمله برای مادران افغانستان؟ توجه به صحتشان، خاصتا به صحت روانیش. خیلی زیبا. در این بخش هم نوبت میرسه به کتابچه خاطرات ما و در کتابچه خاطرات شما یک جمله می نویسین، یک کلمه یا هر چیزی که دوست دارین تا هر از گاهی که ما کتابچه را باز میکنیم تخمین قادری را به یاد ما بیاره. من بر شما کتابچه را میتونین که هر چی دوست دارین بنویسین. درست است انشالله.
بر ما بخوانش هم بگیرین که ببینیم تخمینه چی نوشته. توجه به صحت روان مادران افغانستان یگانه آرزویم است. خیلی زیبا. رسیدیم به لحظات و دقایق پایانی برنامه. ناگزیر هستیم با شما خداحافظی داشته باشیم. اگر حرف و پیام داشته باشین شنونده هستیم. تشکر از برنامه زیبایتان. واقعا من زیاد خوشحال شدم که هستن گروپی از جوانای ما که به خاطر خانواده ها کار میکنن، خاصتا مثل که من هم زیاد صحبت های میاد کردم که درد مادرای ما باید که شنونده شود، خبر شون، آگاهی پیدا کنن و ما با مادرای ما کار بکنیم. من واقعا از برنامه شما زیاد خوشحال هستم از اینکه ما را وقت دادین و ما آمدیم دقایق هم همراه شما بشینیم و گپای خود داشته باشیم. تشکر بسیار زیاد. و گپ خاصه که به مادرای عزیز ما دارم، همیشه از هر دریچه‌ای که ما دیدیم و بر ما موقع مساعد شده ازشان خواهش کردیم که لطفاً متوجه خود باشین، لطفاً متوجه صحتتان باشین. هر قدر که شما صحت روان سالم داشته باشین، شما جسم سالم می داشته باشین و شما با آرامش روانتان میتونین که خانواده را خوب کنترل بکنین، اولادای خود خوب تربیه بکنین و به اهداف خودتان خوبتر برسین. خداوند تعالی قیمتی ترین مکانشه گفتن که زیر پای مادرها است، که حدیث شریف است که بهشت زیر پای مادران است. نگفتن که بهشت زیر پای یک دختر است، یک خواهر است، گفتن بهشت زیر پای مادر است. پس این نصیب هر مادر نمیشه. مادری که تلاش میکنه، مادری که کوشا است، مادری که کوشش میکنه که بفهمه که من کدام وظیفه‌ام چیز و چیزا رو ما باید یاد بگیرم و خداوند هم دیگه کمکش میکنه. دقیقاً. و این پیام همیشه بوده، بازم تکرار کردم. بازم تشکر از شما. زنده و سلامت باشین. خب بیننده های عزیزی هم بود قسمت دیگر از پادکست مادر که خدمت شما عزیزان خوبان تقدیم کردم. تا برنامه بعد که باز هم با یکی از بهترین های دیگر در خدمت حضور شما خوبان قرار میگیرم. شما رو با خداوندی یکتا به همتا میسپارم. وقتتان خوش. الا نگهدار.